سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. با آموزش این کیک زیبا در خدمتتونم. اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. چنانچه به این محتوا علاقه دارید، لطفاً کلید سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله کنار اونم فعال کن تا هر زمان ویدیوی جدیدی گذاشتم از آن مطلع بشی. تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا تمام نکات این کیک رو جز به جز ببینید. این کیک در شرایط عادی اصلا آب نمیشه و فرمش رو حفظ خواهد کرد. از یک قالب گرد استفاده میکنیم. قطر قالبم 18 سانتی متر هستش و اون رو روی کاغذ پیاده سازی میکنم تا ببینید چطور این طرح رو میتونیم با کمترین دوریز ایجاد بکنیم. با استفاده از پرگار شعاع و اندازه میزنم و دایرمون رو رسم میکنیم. من به شخص ترجیح میدم طراحی های کیک رو اول روی کاغذ پیاده سازی کنم تا از ابعاد اون اطمینان حاصل کنم. طرح دایره رو که بریز زدیم اون رو از وسط نصف میکنیم تا طرح هر کدوم از بالای پروانه رو در اون ایجاد کنیم که البته حالت قرینه داره. با استفاده از ماژیک من نشون میدم اینجا که چطور در اینجا یک انحنا و انحنای دیگر برای بال بزرگ اون و سپس برای بال کوچکش انحنای کوتاه‌تری را ایجاد میکنم و در اینجا یک خط صاف میزنم که بدن پروانه از وسط تشکیل بده و اینو برش میزنیم چون دو طرف قرینه هستش. طرح ما کاملا یکسان خواهد بود. دو بال پروانه بدین صورت آماده شد. من ترجیح میدم که اون رو روی تلق پیاده سازی بکنم تا زمانی که روی کیک قرار میدیم رطوبت حاصل از کیک طرح رو خراب نکنه و بهداشتی تر باشه، چون تلق رو به راحتی میتونید بشورید. این تلقا رو میتونید از لوازم قنادی فروشی تهیه کنید. کیک من آماده شده، فیلینگ گذاری شده. از چاقویی که حالت اره‌ای داره استفاده میکنم واسه برش اولیه که اول اون رو به 2 نیم کره تقسیم میکنیم. سپس از تلقی که طراحی کردیم کمک میگیریم و شروع میکنیم به برش زدن. همونطور که میبینید هر کدوم از اینا باید روی نیم کره در بیاد. تلق روی کیک قرار میدیم و با اطمینان کامل طرحمون رو برش میزنیم. با استفاده از یک چاقوی کوتاه میوه خوری من سعی میکنم اون رو برش بدم. من ترجیح میدم بعد از فیلینگ کامل و آسترکشی این برش ها رو انجام بدم، چون کیک کمی حالت رطوبت داره و کمتر کیک پودر میشه و به اطراف ریخته میشه و اینطوری قشنگ شکل اون منسجمتر در میادش. این گوشه هم که همونطور که میبینید آهسته برش میدم و بدنه پروانه خواهد بودش. ما از یک تخته استفاده میکنیم و یکی از بالای پروانه رو که کامل کردیم آهسته آهسته با استفاده از کاردک مخصوص به ظرفمون انتقال میدیم. طرحمون رو برعکس میکنیم حتما و روی کیک قرار میدیم و این سمت بال رو هم برش میدیم تا طرحمون کامل بشه. همونطور که میبینید دوریزای کمی داره که تموم اینا سهم دختر نازنینم شد، چون خیلی به کیک علاقه داره و همیشه کنارم وای میسه و منتظره. شکل کلی پروانه ایجاد شد. من از اینجا میخوام شروع کنم به کمی شیب به سمت داخل ایجاد کردن، چون میخوام کمی حالت سه‌بعدی زیباتری بهش بدم. شما میتونید با استفاده از چاقوی اره‌ای این کارو بکنید. البته آهسته پیش میرم. من بعد از این مراحلی که میبینید بازم ادامه دادم. کمی با چاقوی میوه خوری هم سعی کردم که این شیب رو ایجاد بکنم. کمی به سمت داخل و حالت برجسته مهذب پیدا کرده. برای کاور اون از خامه قنادی مینارین استفاده کردم که من هیچ وقت از چپ خط درش نمیارم واسه آب شدن. همون لحظه درش میارم و میگذارم تیکه تیکش میکنم. به پنیر خامه‌ای کم نمک هم نیاز داریم و همچنین کاردک و قیف پلاستیکی و لیسک و این ظرف هم واسه اینکه قیف رو توی اون قرار بدیم و آماده بکنیم.
تو این فاصله تا این خاممون سرد هستش همه مواد رو آماده میکنم. به رنگ ژلی و کاردک و تخته نیاز دارم. شروع میکنم به خرد کردن دوباره خامه ها. خامه تقریبا باید حالتی شبیه بستنی آب شده بگیره. اگر این مراحل رو بلدید میتونید جلو بزنید تا به مرحله ترکیب پنیر با خامه برسید. شروع میکنم به همین هم زدن. احساس میکنم که داره آماده میشه. نمیگذاریم کامل آب بشه. بعضی وقتا روش قدیمی ها از یک کاسه یخ استفاده میکنن. در اینجا کرونومتر رو روشن میکنم. بسته به حجم خامه ما باید اون رو بزنیم. هر چقدر مقدار خاممون بیشتر بشه مدت زمان فرم دادن اون بیشتر خواهد شد. معمولاً برای خامه‌ای که تقریباً 400 تا 500 گرمه زمان 8 دقیقه تا 10 دقیقه کافی هستش. خامه هنوز براقه و این الان فرم نهایی نیستش. بعد از 4 دقیقه استاپ میکنم و شروع میکنم به اضافه کردن پنیر. به ازای 100 گرم خامه معمولاً 1 قاشق غذاخوری سرپر پنیر اضافه میشه. ولی برای این پروانه چون ما نقوشی که میخوایم ایجاد کنیم میخوایم خیلی شارپ باشه و تو دمای محیط آب نشه، مجبوریم از 1 قاشق و نصف تا 2 قاشق استفاده بکنیم. کمی تاثیر میذاره روی مزه خامه، ولی خب بعضی وقتا شکل مهمتر از مزه هست و میتونیم به مشتری یا دوست یا هر کسی که باش دوست کنیم بگیم که اون رویه بالایی رو نخورن، که البته دوست نازنین هم میگفت که فوق‌العاده خوشمزه بود و دوستش داشتن. بعد از اونم شروع میکنم به هم زدن. معمولا من این وسط این استاپی که میدم واسه دورگیری کردن خامه، یعنی خامه هایی که اون کنار بود و وسط نبودم وسط آوردم. هم میزنیم. خامه باید کاملا سبک بشه، مات بشه. البته به خاطر پنیر کمی سنگین تر خواهد بود، ولی دیگه خیالمون راحته که این خامه در طول کارمون آب نمیشه، چون قراره با رنگای ژله‌ای مرتب مخلوط بشه و هم بخوره. توی قیف انتقالش میدم و آمادش میکنیم واسه کاور کشی. مقداری هم نگه میداریم واسه طراحی بالای کیک. من اون قسمتایی که گفتم با چاقوی میوه خوری بیشتر شیب دادم و برش دادم که پروانمون 3 بعدی تر در بیاد. خب این قسمت رو هم میبینید حتما 45 درجه برش میدم که خط نندازه توی خاممون و اینم با یه دونه بست میبندم تا خیالم راحت باشه که خامه از این قسمت خارج نمیشه. از اونجایی که من کیک و شکلاتی درستش کردم کمی سعی میکنم یک آستر ساده خفیف سفید رنگ ساده بزنم و بعد از اون با استفاده از قیف اقدام کنم. آهسته کمی میزنم تا خیالم راحت بشه همه جای این کیک با استفاده از خامه سفید کمی کاور شده باشه، چون اگر این کار رو انجام ندیم و مستقیم با قیف شروع بکنیم ممکنه تو مرحله صاف کردن خورده های کیکی که حالت شکلاتی دارن به سطح خاممون بیان و اون وقت ظاهر قشنگی نخواهد داشت. پس در اینجا من اول سعی میکنم که تمام این دیواره ها و جداره ها و سطح بالایی رو حتما آسترکشی خامه سفید انجامش بدم. قسمت بالایی کیکم به خاطر فرم و شیبی که داره با استفاده از این کاردک هم شروع میکنم آسترکشی خامه ساده زدن و به تمام اون از این خامه سادهمون میزنیم. حالا از قیف خامه استفاده میکنیم و دور تا دور کیک رو کاور میکنیم و آهسته آهسته میچرخونم و تمام جداره ها و سطح بالا را آغشته به خامه یک دست میکنیم و در اینجا ما باید این مرحله رو با حوصله به اتمام برسونیم. با استفاده از این کاردک هم شروع میکنم به صاف کردن. هر جا که خامه کم زدم و میبینید از اینجا بر میدارم و توی اون حفره هایی که خامه کمتر هست قرار میدم. خیلی آهسته رو به جلو میرم. به خاطر پنیری که مخلوط شده با خامه خیالم راحته که این خامه سریع آب نمیشه و فرم خودش رو خوب حفظ میکنه. سعی میکنم این شکل انحنای بالها رو قشنگ پیاده سازی کنم و در کنجها خامه های اضافه رو با استفاده از همین کاردکمون برمی‌داریم. توجه داشته باشید که هر چند وقت یک بار کاردکمون هم تمیز میکنیم از خامه
تا خامه های اضافه خط نندازن. کیک هایی که فرم دارن و گرد نیستن کمی باید با حوصله بیشتری جداره هاشون رو صاف بکنیم. هر جا کم باشه رو اضافه میکنم. روی کیکم به همین صورت شروع میکنم به صاف کردن. البته برای این کار نیاز نیست که شما حتما فوق‌العاده حرفه‌ای باشید، چون این کیک در نهایت کلی تکسچر داره و صاف سوف بودنش اصلا اهمیتی نداره. شما حتی اگر کیکی هم درست نکرده باشید و بار اولتون باشه، میتونید این کیک رو راحت درستش بکنید و خیالتون راحت باشه که دردسر کیک گرد و ساده رو نداره و تکسچری که در جلوتر خواهید دید بسیار کمک میکنه. با استفاده از قیف هم شروع میکنم. یک لایه 1 سانتی دور تا دور پروانمون دورگیری میکنیم، چون میخوایم بازم سطح خامه از این قسمت کمی بیاد بالاتر و بعدش رو بیشتر حفظ بکنه. لازم هم نیست هنر خاصی داشته باشید، میتونید به راحتی بدون هیچ نظمی اون رو بذارید. رنگ زرد ژله‌ایمون رو استفاده میکنیم و یک کوچولو به خامه اضافه میکنیم. ما قصدمون اینه که رنگ زرد پاستیلی داشته باشیم و این رنگ ها کاملا ملایم باشن. حتما از رنگ ژله‌ای استفاده بکنید چون خامه رو آب نندازه. به استفاده از یک کاردک ساده، البته اگر شما نداشتید میتونید با قاشق چایخوری هم این کارو بکنید. با پشت قاشق چایخوری این خطوط رو ایجاد بکنید. حتما لازم نیست هزینه کنید. تو قسمت پایین میبینید کمی روی اون خامه 1 سانتی جداره میذارم و خامه زرد رو به سمت پایین آهسته میکشم. من قصدم اینجا اینه که خط و خطوط در حین طراحی ایجاد بشه، چون اون برجستگی ها حالت زیبایی به کیکمون میدن. برای طراحی تکه تکه رنگ برمیدارم و در کنار هم دیگه قرار میدم. بهتره که حتما خوب وقتی که رنگ رو قاطی میکنیم با خاممون هم بزنیم تا پیگمنت های این رنگ توی خامه خودشون رو باز کنن و کم کم رنگ رو اضافه کنید، چون یه دفعه اشباع میشه و رنگ غلیظی میشه. در اینجا کمی زرد و کمی قرمز رو با هم مخلوط میکنم به اضافه خامه سفید زیاد تا ترکیب یک رنگ گلبهی کم رنگ و پاستیلی رو بهمون میده و کمی خط میخوام با این فاصله از زرد قرار بدم. خطارم که گفتم طبق معمول ما نیاز داریم که باشن، زیبایی بصری بیشتری میدن. از قسمت پایین به سمت وسط میکشیم. شما میتونید پروانه رو با هر رنگی که دوست دارید طراحی کنید. وسطش رو باز گذاشتم چون میخوام از رنگ دیگه‌ای استفاده بکنم و این طرف رو سعی میکنیم قرینش رو در سمت دیگر هم ایجاد بکنیم و به یک تعادل در دو طرف پروانمون برسیم. دقت کنید من از قسمت بالا که کمی 1 سانته این مواد رو میگذارم و مخلوط میشه با اون 1 سانت خامه‌ای که با قیف گذاشتیم. این وسط این طرف رو هم باز میذارم. به مقدار خامه بیشتری نسبت به رنگ گلبهی و زردمون ما باید رنگ آبی آسمانی رو ایجاد بکنیم، چون محدوده‌ای که میخوایم کار کنیم فضای بیشتری داره و بعد از اون میخوایم اگر اضافه موند با ترکیب رنگ دیگه در وسط کار کنیم. خب خامه آبی هم به همین صورت کج به سمت وسط پروانه خط میندازیم. میبینید که من اندازه خاصی خامه بر نمیدارم، همینجور چشمی مقداری بر میدارم چون میخوام این خط و خطوط زیبا حتما ایجاد بشن. اگر مبتدی هستید من خودم همیشه این کارو میکنم چون اضافه بیاد اشکالی نداره، ولی اگه وسط کار رنگمون کم بیاد درست کردن این ترکیب رنگ به همین مقدار ممکنه کار سختی باشه و کارمون چند رنگ بشه. برای همین بهتره که مقدار کمی بیشتری خامه درست بکنیم و اگه اضافه‌مون میتونیم در کیک های عصرونه استفاده کنیم و توی فریزر نگهش داریم. هر وقت خواستیم کیک عصرونه شکلاتی ساده بپزیم با اون ترکیب کنیم و بخوریم. ولی اگر اضافه بیاد هیچ وقت ضرر نمی کنیم. میبینید در این کیک اصلا صاف و صوف بودن مطرح نیستش و خیلی طراحیمون ساده خواهد بود برای فرم دادن.
این طرف و اون طرف رو کامل به سمت وسط رنگ ها رو میکشم. کمی از رنگ آبیمون وسط رنگ گلبهیمون که جا گذاشته بودیم خط و خطوط رو ایجاد میکنیم در دو طرف بال کوچک پروانه‌مون. اگر ویدئوی آموزشی مرا دوست داشتید لطفاً کلید لایک رو بزنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. این کار کمک میکنه تا با انگیزه بیشتری برای شما تولید محتوا کنم. با استفاده از کمی رنگ آبی و کمی رنگ قرمز رنگ یاسیمون رو ایجاد میکنیم، چون ترکیب این دوتا با رنگ خامی سفید رنگ یاسی رو تشکیل میدن. باید حسابی این دوتا رو با هم مخلوط کنید. سعی کنید کم کم ایجادش بکنید، چون ممکنه یه رنگ رو اضافه کنیم مجبور بشیم هی خامی بیشتر اضافه کنیم و هی رنگ اشباع بشه. همیشه کم کم اضافه کنید. اینو میایم توی وسط این پروانه خطا رو جوری که انگار توی هم خطا ادغام میشن رو میکشیم و این میشه ترکیب وسط پروانه ما. در این حین اگر کاردکمون آغشته به رنگ زیرین شد لازمه که کمی اونو تمیز کنیم و نگذاریم مثلا رنگ زرد به قسمت آبی بره، چون ترکیب رنگ زرد و آبی تبدیل به خامه سبز رنگ میشه. پس با احتیاط خامه رو بر میداریم و توی رنگامون اون شیارها و رنگهایی که میخوایم رو ادغام میکنیم. حرکت آهسته کاردک کمک میکنه که رنگها ترکیب نشن. مقدار اضافه خامه یاسیمون رو توی قیف ریختم و سر اون ایجاد کردم و سعی میکنم فرم بدنه پروانه رو به حالت زیگزاگ جفت هم دیگه ایجاد میکنم. یه دور زدم ولی ترجیح میدم کمی باز برجسته بشه. یک دور دیگه روی اون پایپ میکنم. بعد از این مرحله حتما نیم ساعت اون رو توی فریزر قرار میدم تا کمی خامه سفت بشه، چون میخوایم مراحل طراحی رنگ طلاییمون رو ایجاد کنیم. ما به حلال رنگ پودری و رنگ پودری طلایی نیاز داریم. اونو میایم توی ظرفی میریزیم و با استفاده از قلمو ترکیب میکنیم. ولی دقت داشته باشید این حلال رنگ یه خورده فراره و باید به محض اینکه مخلوط کردیم سریع روی کیکمون طراحی کنیم. کمی پودر رو میریزم و به اون چند قطره حلال اضافه میکنم. کم کم این کارو میکنم چون همونطور که گفتم این حلالمون فرار هستش و شروع میکنیم به مخلوط کردنش. ما میخوایم لبه های کیک پروانه‌مون رو شروع کنیم به طراحی کردن و با رنگ طلایی به اون نقش و نقوش زیبا بدیم. از اونجایی که نیم ساعت توی فریزر گذاشتیمش این خامه سفت تقریبا و میتونیم کامل رنگ طلایی رو روی اون نقش بدیم. دور تا دور این مسیر 1 سانتی که بهتون گفتم سفیدی که زده بودیم رو طلایی میکنیم. من ترجیح دادم این قسمت بدنم طلایی بکنم و بدن پروانمون زیباتر به چشم بیادش. هر جا که دیدید که رنگی خورده خوش شده بازم به اون حلال اضافه کنید تا بتونید خیلی روون اون رو ایجاد بکنید. قلمو رو باید خیلی سبک و روون روی این بدنه های خامه‌ای حرکت بدیم. رنگمون کمی سفت شد، کمی از حلال میریزیم و دوباره اون رو رقیق میکنیم تا باقی کارمون رو ادامه بدیم. خب این قسمت وسط رو همونطور که گفتم ادامه میدم تا کمی برجستگی و زیبایی بیشتری داشته باشه. قسمت های داخلی بالها رو با استفاده از قلمو خطوط برجستش رو به صورت تعادل غیر قرینه شروع میکنم به طراحی. این خط جدا کننده بال وسط رو هم کامل طلایی میکنمش که بال کوچک از بال بزرگ جدا بشه و بیشتر شکل پروانه رو برامون تداعی بکنه. خط و خطوط جدا کننده رو که طراحی کردیم، قسمت های داخلی بال کوچک و بزرگ رو شروع میکنیم خط میکشیم و به اصطلاح میگن پتینه کاری. پتینه کاری میشه یعنی قسمت های برجسته کمی با رنگ متضاد یا رنگ براق پتینه کاری میشه که زیبایی بیشتر میشه و اینجوری خط و خطوطی که رنگ های یاسی توی گلبهی و آبی مخلوط شدن کمی زیباتر
به نظر میان و زیبایی بصری توی کیک مسلماً از هر چیزی مهمتر هستش، مخصوصاً کیک سفارشی باشه، برای دوست عزیزی باشه. در اینجا دوست نازنینم گفت کمی جداره ها رو لطفاً واسه من به صورت نامرتب رنگ خامه آبی بزن و من اون رو اجرا کردم. کیک ما آماده شد. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.